این جهان بسی جهانی باز این لب فرو بند از سلام و از شام لب فرو بند از سلام و از شام چرب و شیرین از تعام امتحان کن چند روزی در یک شبی بیدار شد دولت بگیر و قول النبی
صلی الله علیه و آله فرموده باشد پیغمبر داو مرضاکم به صدقه، مریض های خودتون رو مداوا کنید به صدقه دادن. معروف هم هست صدقه رفع بلا میکنه. اگه یه وقت مریضی چیزی دارید نه برای صدقه بده، برای امواتتون هم صدقه بده. میگه من بابام به هی به خوابم میاد، مادرم به خوابم، برای صدقه بده، اونجا به دستش میرسه و غنیمته برای اونا. انبات دستشون از دنیا کوتاه شده و چشم به راه هم. من یادم ما زندان که بودیم میگفتم ما زندانی ها مثل اموات شدیم، همینطور که این اموات منتظرن که این زنده ها براشون یک کاری بکنن. ما هم تو زندان که بودیم انتظار داشتیم که مثلا حالا دو هفته دیگه مثلا از قوم ممکن مثلا به دیدن میاد، درست مثل مرده ای که انتظار داشته باشه. اموات منتظرم و شما صدقه بر مرده هم بدید، برای مریض هم خلاصه صدقه بدید. میگه دا از صدقه، صدقه دوا اون منجه، دواییست که يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا الله يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا الله يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا الله يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا الله يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا الله يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا الله يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا الله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا الله يا الله يا متعالي يا الله يا الله يا بر يا تواب يا الله يا منتقم يا يا رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا الله يا هادي يا الله يا بديع يا الله يا باقي يا الله يا وارث يا الله يا الله يا رشيد يا الله
فضیلت پیغمبر اسلام در این نیست که سایه نداره، زیرا ارواح سایه ندارن، زیرا فرشتگان همه سایه ندارن. بسیاری از موجودات هستن، موجودات غیبی که سایه ندارن. این فضیلتی برای پیغمبر اسلام نیست. چنان کاری، چنان قهرمانی برای علی فضیلت نیست، زیرا اگر همچنان کراماتی در علی باشه، علی به مقام فرشتگان میرسه، اما علی از مقام فرشتگان بالاتره. علی همون آدمی است که مسجود ملائکه. بنابراین توش در علی، در شخصیت او باید ارزش‌های انسانی رو بجوییم، نه ارزش‌های فرشته‌ای. ولی بینش ما بینش اسلامی نیست که علی را بفهمه، یک بینش مذهبی قبل از اسلامی است و با همون نگاه علی را میشناسیم. اینه که از علی و از رهبرانمون فرشتگانی ساختیم که به کار رهبری ما نمی آیند، زیرا از فرشته نمی شود پیروی کرد و فرشته نمی تواند جامعه بشری را نجات بدهد. انسان متعالی است که می تواند انسان را نجات بده. الهنا و مولانا وجهت لک اصواتنا ذرفت لک عیوننا و خشعت لک قلوبنا الهنا دعوناک بكل لغات اللهم صل على محمد و آله و قفنا فیه على مواقیت الصلوات الخمس به حدود هلتی حددت و فروز هلتی فرضت و وظائف هلتی وظفت و اوقات هلتی وقدت. در این قسمت از دعا تکیه بر نمازهای واجب است و در نمازهای واجب بر زمان برگزاری اونها عنایت ویژه‌ای مبذول شده. حدود نماز در واقع احکام نماز است. فرائض نماز واجبات نماز است و وظایف نماز اموری که میباید نمازگزار در نمازش به اونها عنایت کنه و در انتها بار دیگر بر وقت نماز عنایت شده. در قرآن کریم به مسئله وقت صلات پرداخته شده. در سوره اسراء آیه 78 خداوند می فرماید اقم صلات لدلوک شمس الی غسق اللیل و قرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشهودا. نماز را به جا بیاور، نماز را به پا دار، از زوال خورشید در وسط آسمان ظهر شرعی تا تاریکی نیمه شب و سپیده صبح. سپیده صبح مشهود ملائک است، مشهود شب زنده داران است. خب در این آیه شریفه فی الواقع وقت نماز از ظهر، عصر، مغرب، عشا و نماز صبح، همه اونها در این اوقاتی که در این آیه آمده در بر گرفته.
در آیات دیگر قرآن هم مسئله اهمیت نماز فراوان تأکید شده. نماز ستون دین است، پرچم اسلام است، تا زمانی که فردی اون رو برگزار می کند در عمل مسلمان است، و زمانی که نماز رو ترک کرده فی الواقع وظایف اصلی دینیش را به جا نیاورده. در مورد محافظت بر نماز خداوند تأکید فراوانی داره: حافظوا علی الصلوات و الصلاة الوسطی و قوموا له قانتین، آیه 238 سوره بقره. محافظت کنید بر نمازهایتان، به ویژه نماز وسطا، و قنوت بگذارید، فروتنی کنید در مقابل خدا. برای خداوند فروتنانه عبادت کنید. بیشتر نمازی که غالبا از مسلمانان فوت می شود به واسطه خواب، چه بسا نماز صبح باشد که می باید محافظت بیشتری نسبت به اون انجام داد. به هر حال قرآن کریم نماز را کتاب موقوت نامیده، امری که بر همه مسلمانان واجب شمرده شده است، و نماز برای ذکر خداوند به جا آورده می شود. و مهمترین مطلب این که وقتی کسی نماز به جا می آورد، اقم الصلات ان الصلات تنها عن الفحشاء والمنکر، نماز برپا شده مانع فحشاء و منکر می شود، و نماز برای برپا داشتن ذکر خداوند است. اللهم اینی اسألک فیه ما یرضی و اعوذ بک مما یخزیک و اسألک التوفیق فیه لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين، يا جواد السائلين، يا جواد السائلين، يا جواد بسم الله الرحمن الرحیم. با آرزوی قبولی طاعات و عبادات شما دینداران و مخلصان و عبادت کنندگان خداوند و روزداران در این ماه مبارک، یکی از پرسش هایی که در ارتباط با مناسک دینی و آداب دینی همواره مطرح است این است که چرا باید یک سلسله آداب و برنامه‌های خاص در زمان خاص و در حتی مکان خاص وجود داشته باشه. به عبارت دیگر پرسش اصلی این است که خدا را میتوان در هر حال و با هر زبانی و در هر مکانی و در هر شرایطی عبادت کرد، نه نیازی به زمان داره، نه نیازی به مکان داره، نه نیازی به زبان و بیان و ادبیات خاص یا مناسک خاص داره. از این رو میپرسن که خب چرا باید ما مثلا در یک ماه خاص در سال روزهای معین و محدود خدا را عبادت کنیم، و یا همینطور چرا باید در 24 ساعت نماز رو این گونه بخونیم یا با این زبان بخونیم، یا فرض کنید درباره مراسم حج هم همین پرسش هست و برخی از عبادات دیگه. در ارتباط با این پرسش البته بحث مفصلی میتوان کرد، ولی اون چه که من میتوانم به طور خلاصه و گزیده عرض بکنم این است که درست است که خداوند رو میتوان در هر حال و در هر شرایط با هر زبان بیانی نیایش کرد، عبادت کرد و با خدا رابطه برقرار کرد، و اصولا در فرهنگ دینی و عرفانی ما ارتباط با خداوند یک ارتباط وجودی است. معنیش این است که نه چندان نیازی به زبان خاص داره، نه بیان خاص داره، قلب شما، درون شما، ماهیت شما با خداوند ارتباط داره و باید ارتباط برقرار کنه. اما پاسخی که به این پرسش میتوانم بدهم این است که هر ارتباطی نیازی به یک تعین داره. هر نوع ارتباطی، ولو ارتباط وجودی با خداوند،
نیاز به یک بسترهای لازم، شرایط خاص و فضای خاص داره و عبادت خداوند، نیایش خداوند هم باید اون فضا و شرایط برش فراهم باشه تا در اون فضا و در اون شرایط اون رابطه برقرار بشود، اون ارتباط وجودی با خداوند برقرار بشود. خب طبیعیه که در ارتباط با چنین به اصطلاح مسئله و موضوعی و پاسخ به در ارتباط با پاسخ این پرسش میتوانم بگویم که یکی از این موسم ها موسم نماز و عبادت روزانه است، یکی از این موسم ها مسئله روزه رمضان است و یکی از این موسم ها حج هست و دیگر عباداتی که در شرع اسلام به اونها توجه شده. بنابراین موسم ها و مراسم ها با هم رابطه وثیقی دارن. شما در یک موسم خاص، در یک حالت خاص، با یک زبان خاص، با یک بیان خاص و حتی در یک مکان خاص می توانید که یک سری نیایش ها را انجام بدید یا نیایش شما معنی و محتوای خاصی پیدا بکنه. به عبارت دیگر در هر حالی و در هر شرایطی و با هر زبانی اون تعین و اون فضا ایجاد نمی شود. درست است شما با خداوند رابطه مستقیم برقرار می کنید و خداوند هم نیازی به زبان عربی و فارسی و نمیدونم ترکی و کردی و شرقی و غربی نداره، اون داستان دیگری است، اون محتواست، ولی این محتوا برای تعین بخشیدن نیاز به شکل خاص داره. ولذا گفتن در ماه مبارک رمضان در 30 روز از این ساعت تا این ساعت باید امساک کنید و به هر حال از غذاها و خوردنی ها و آشامیدنی ها و دیگر مبتلات روزه باید خودداری کنید و در نتیجه با این برنامه ها و مناسک و آداب بتوانید که اون فضا رو برای خودتون ایجاد بکنید، اون زمینه های لازم رو به وجود بیارید تا اون رابطه وجودی شما با خداوند برقرار بشود. و اگر غیر از این باشد، درست است که شما میتوانید که به شکلهای دیگری با خدا رابطه برقرار کنید، اما اون رابطه ممکنه که جاودان نباشه، پایدار نباشه یا اون اثر خاص و اون فضای روانی خاص رو برای شما ایجاد نکنه. و در طول سال هم در حج هم همینطوره و دیگر مراسم و برنامه های مذهبی و دینی برای رسیدن به اون هدف خاص هم این گونه است. We'll be right back.
خزن خزن وی وی پشتی بیارم وی وی پشتی بیارم